درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 27مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان. اواخر حکومت محمدشاه هست و ظهور باب و بابیت در ایران. میریم پیش شهرام سنجابی گرامی. شهرام جان، درود بر شما. درود بر شما افشین نازنین و درود و آفرین بسیار بر بینندگان گرامی شما و مبارزان راه آزادی ایران در سراسر جهان. سپاسگزارم از حضورت. و بله، ما این قسمت ظهور بابیت در ایران، یعنی ظهور محمد علی باب، از برنامه پیش جامون و گذاشتمش برای برنامه این هفته. گوش میدیم صحبت شما. خواهش میکنم. بحث به اصطلاح ظهور باب و بعد از اون آیین بهاییت در ایران بحث بسیار مهمی هستش، به خاطر اینکه این آیین، مذهب، دیانت یا آنگونه که حالا مخالفانشون میگوین فرقه، تأثیرات بسیار عمیقی در زندگی، میشه گفت هم اجتماعی و هم سیاسی و فرهنگی ایران در زندگی ایران به وجود آورده در این 170 سال اخیر. من قبل از اینکه در واقع وارد این بحث این تاریخ بشم، میخوام با این مقدمه طولانی، نسبتا طولانی، شروع کنم ماجرا رو. افکار با اندیشه های بهاییت به صورت مشخص 4-5 تحول بزرگ رو در ایران موجب شد. یعنی کلا این شکل‌گیری آیین بهایی و شکل‌گیری جامعه بهایی در ایران 4-5 تا در واقع رخداد بزرگ رو باعث شد. اولیش همون جنبش مشروطیت هستش. نهضت مشروطیت رو به نوعی میتوانیم ما یک نهضت بابی بهایی اصلا بنامیم. به دلیلش چی ازش؟ یکی افکار در واقع مشروطه خواهان هستش که حالا ما به موقع بهش میرسیم، و دوم رهبران و روشنفکران این جنبش به نوعی بابی یا بهایی بودند که معروف ترینشون همون ملک المتکلمین هستش، میرزا جهانگیرخان سورسرافی و میرزا آقاخان کرمانی. میرزا آقاخان کرمانی که این میرزا آقاخان کرمانی حالا بعداً درماش بیشتر بحث میکنیم، توسط محمد علی شاه در اون زمان محمد علی میرزا بود، ولیعهد مظفرالدین شاه در باغ شمال تبریز به همراه 2 بابی دیگر سر بریده شد. یا رخداد دیگر میشه گفتش که فاصله بین انقلاب مشروطیت و چند سال اول حکومت رضا شاه بزرگ هستش. ما شاهد شکلی جنبش زنان یا آنگونه که آن زمان میگفتن نهضت نسوان هستیم که به نوعی باز هم میشه گفت تاثیر اندیشه های باب و بهاءالله در این قضیه میتونیم ببینیم. بحث برابری زن و مرد، بحث آزادی زنان، که قسمتی از این همین جنبش توسط خود زنان بهایی در واقع هندل میشد. یکی از معروفترین همین مادر خود زنده یاد فرخروی پارسا بودش که چون می‌دونیم فرخروی پارسا بهایی بود و مادرش هم در واقع جزو زنانی بودش که تو این جنبش زنان مشارکت داشت. اون زمان خب یک حرکتی شروع میشه در چاپ روزنامه ها یا انجمن های زنان که اینها تاکید میکردن به برابری زن و مرد. سومین قضیه در واقع بهایی در اون تاثیر داشتند قضیه میشه گفتش که رخ دادن شورش 57 هستش. اینجا به چه صورت تاثیر داشتن؟ در واقع میشه گفت به صورت منفی. برای توضیح بیشتر من بگم، اتفاقی که در سال 57 میفته در واقع با ورود توده گسترده مذهبی ها، جامعه مذهبی ایران به میدان انقلاب 57 بود. یعنی اگر این توده مذهبی وارد صحنه انقلاب نمیشد، هیچ یک از این گروه های سیاسی، هم از سازمان فدای خلق، حزب توده، مجاهدین خلق، جبهه ملی، نهضت آزادی و گروه های کوچک بزرگ تروریستی مثل توحید و منصور صف، هرگز در واقع
قادر به براندازی حکومت شاهنشاهی نبودن. این توده‌های عظیم مذهبی در شهرها بزرگ و کوچک بود که وارد میدان شدن و یکی از مهمترین دلایل خشم اونها در واقع از حکومت شاهنشاهی و به ویژه شخص شاه دقیقا 2 مسئله بود. اینو فراموش نکنید. یکی بحث زنان و آزادی زنان بود و دیگری بحث بهاییت بود که این 2 هم یه جور به هم گره خورده بودن. خب و برای اینکه بیشتر توضیح بهتون بدم، از بعد از حمله متفقین، یعنی از سال 1320 به بعد، خب میدونید که یک سری گروه‌های سیاسی در ایران شکل گرفتن، مثل سازمان تروریستی فداییان اسلام، مثل حالا حزب توده خیلی گسترش پیدا کرد و جبهه ملی و غیر ذالک. تو این اثنا گروه‌های اسلامی شروع کردن بر ضد بهاییت خیلی تبلیغات کردن و در سال 34 به صورت مشخص در واقع اینها یک انجمنی هم زدن، یک سازمانی زدن، یک انجمن نیمه مخفی به اسم انجمن حجتیه که این انجمن حجتیه شروع کرد در واقع یک تبلیغات گسترده رو در سطح کشور سامان دادن در مورد بهاییت، خطرات بهاییت برای در واقع جامعه ایران. خب فقط در ادامه بهتون بگم، بهاییت یا جامعه بهایی از زمان شکلش تا خود همین الان با 4 در واقع اتهام بزرگ روبرو بود و روبرو هستش. اولین اتهامی که به اصطلاح خود روحانیون شیعه به این آیین میزدن و میزنن این که یک فرقه ضاله است، یک چیزی که اصلا ساخته شده است برای مبارزه با تشیع، برای نابودی تشیع و نابودی اسلام و به ویژه بحث مهدویت. خب این یک بحث هستش. بحث دوم که پیش از انقلاب خیلی داغ شده بود این قضیه، این بودش که بهایی ها انسان های هستن که به اصطلاح ولنگار، لاابالی و هیچ گونه قید و بند اخلاقی ندارن، دارای روابط به اصطلاح جنسی با محارمشون مانند مادر، خواهر، عمه و خاله و غیر ذالک هستن. حتی در واقع برای تفریح زنان همدیگر با همدیگه عوض میکنن و از اون فراتر اتهامی که بهشون زده میشد در دوران پیش از انقلاب این بود که اینها تلاش میکنن تا زنان و دختران مسلمان و شیعه رو به هرزگی و فساد و به اصطلاح به لاابالیگری بکشونن. این اتهامی بود که به اینها زده میشد. اتهام دومی که در واقع به اینها سومی که به اینها زده میشد که اینها افرادی هستن که در واقع خیانت در اموال مردم میکنن، یعنی هر جا در پستی سمتی موقعیت قرار بگیرن شروع به اختلاس میکنن و در جهت منافع جامعه بهاییت اگر تاجر هستن اموال فاسد مردم به اصطلاح میفروشن، اگر دارو وارد میکنن داروهای فاسد به مردم در واقع اینا غالب میکنن و همچین چیزایی. و چهارمین اتهام که جامعه بهایی زده میشد که اینها نه یک گروه مذهبی بلکه یک گروه سیاسی هستند، مجموعی هستند از یک شبکه جاسوسی بریتانیا که در واقع در قالب یک مذهب اینا با هم دیگه متحد شدن و با هم کار میکنن. این 4 اتهام در واقع از شروع بهاییت در واقع بوده تا الان هم کم و بیش در واقع مخالفانش رو به اینها وارد میکنن. به هر حال در دهه 30 و 40 و 50 به خصوص اون اتهام دوم و سوم، یعنی رواج هرزگی از یک طرف و فساد و دزدی بهایی در ادارات دولتی، این به صورت در واقع یک کانسپت، یک مفهوم در ذهن جامعه مذهبی اون زمان جا انداخته میشه و بعد از نزدیک 22 سال تبلیغ، یعنی از سال 34 به بعد در واقع اینها تونستن گروه های مذهبی محصول خودشون رو برداشت کنن. حتی در دهه 50 با توجه به این که جامعه ایران به شدت داشت به صورت مدرنیزه میشد و حکومت هم در واقع تلاش می‌کرد این سرعت مدرنیزم و توسعه جامعه رو شدید کنه، در واقع جامعه به بازخورد منفی داشت
و اتفاقاتی که داشت میافتاد در حوزه زنان و در حوزه جوانان، جامعه مذهبی اینها رو ناشی از برنامه ریزی بهاییان و حمایت حکومت از بهاییان و حمایت شخص شاه از بهاییان در واقع برداشت میکرد. البته ناگفته نماند در اون زمان اتفاقاتی هم میفته که حالا به این قضیه میرسیم. در سال 47 یک ازدواجی صورت میگیره، حالا به ازدواج همجنسگرایانه در همین هتل کومودور در خیابون تخت جمشید یا طالقانی امروز که الان ساختمانش البته متعلق به جهاد سازندگی هستش. دو تا از در واقع پسر یک شخص اسم تیمسار صفاری، یک نفر دیگه پسر یک تیمسار صفاری اگه اشتباه نکنم سناتور هم بود و یک سپهبد دیگه پسر یک امیر ارتشی دیگه، اینا با هم ازدواج همجنسگرایانه انجام دادن. یعنی چیزی که اون زمان حتی در آمریکا هم تصورش غیر ممکن بود یا حتی در دیگه نقطه جهان، برای اولین بار در تهران اتفاق افتاد و یک سری از هنرمندان اون زمان جمع شدن مثل پرویز تناولی یا حتی کامران دیبا غیر ذالک و حتی کیوان خسروانی. و این کیوان خسروانی خودش در این بودش با کامران دیبا که اون زمان یکی از مشهورترین معماران بود، در خیابان ثریا یا سمیه امروز یه دونه بوتیکی داشت، به اصطلاح آوانگاردترین بوتیک اون زمان محسوب میشد و حتی به نوعی در محافلی در دربار لباسشون طراحی میکرد. یک طراح آوانگارد لباس بود. پسر تیمسار بود به اسم مرتضی خسروانی که برادر تیمسار پرویز خسروانی صاحب باشگاه تاج بود. به هر حال این ازدواج جالب، یه آخونی هم میاد این عقد رو میخونه و اگه اشتباه نکنم این فرد اگه اشتباه حسن صفاری بود که طراح پارک دانشجو هم هست. حالا هم این هر دو نفر که با مردی که با هم ازدواج میکردن و هم خیلی از مهمانان مانند همین کیوان خسروانی همه بهایی بودن و اون زمان این قضیه مثل بمب صدا کرد. و جالب اینجاست که بدونید کسی که اول معترض این قضیه این ازدواج شد حزب توده بود. حزب توده در واقع آمد در واقع به سمت دربار شلیک کرد و گفت آره این درباریا دیگه اونقدر دیگه تفریحات دیگه انجام دادن واسه خودشون دنبال تفریحات جدید میگردن، پول ملت به اصطلاح بدبخت و خرج این کارا میکنن. جالبه حزب توده تو این قضیه به اصطلاح معترض میشه، بعد هم سازمان مجاهدین خلق و بعدش هم دیگر سازمان نهادها حالا دیگه کار به اونجا بالا میکشه که این دوتا به اصطلاح عروس دوماد مذکر برای محصل که میرن از ایران دیگه میشه هیچ وقت هم به ایران بر نمیگردن. چنین ماجراهایی در واقع توی جامعه داشت اتفاق میافتاد و جامعه مثلا همه اینا رو به نوعی از چشم جامعه بهایی میدید. یا مثلا شایعاتی اون زمان در مورد سپهبد دکتر کریم عیادی، مثلا ایشون از پزشکان مخصوص شاه بود و در موردشون شایعات زیادی در مورد هولوش زندگی شخصیش یا به اصطلاح ورود داروی فاسد توسطشون در ایران بود، چه شاید هم در بین مردم بود و هم در بین به اصطلاح خود دربار و این باز یک بازخورد منفی میداد از جامعه بهایی در ایران. یا اون زمان باز ما دو تا از ثروتمندان بزرگ، حبیب الله ثابت پاسال که میدونید اصلا تلویزیون رو حبیب الله ثابت پاسال آورد، یا پپسی کولا رو دوباره ثابت پاسال در ایران راه اندازی کرد و نیز هژبر یزدانی. این دو نفر در واقع اون زمان فعالیت‌های اقتصادی خیلی گسترده‌ای داشتن، ثروت زیادی هم داشتن و جالبه بدونید که مثلا در زمین‌های شمال که در اونجا املاک زیادی هم داشت هژبر یزدانی، بین مردم چه افتاده بود که بله شاه در واقع املاک مسلمی رو گرفت، منظورش هم اصلاح ارضیه، تا این بهایی بیان این به اصطلاح املاک رو صاحب بشن. چنین شایعات اون زمان وجود داشت و همین. حالا چیز جالبی هم به شما بگم، در اواخر در واقع سال 55 به بعد قضیه از این که شاه حامی بهایی کم عبور کرد و رسید به این که اصلا در سری محافل گفت نه حتی خود شاه بهایی شده. و جالب بدونید در اون 3-4 سال آخر انقلاب
جشن‌های نیمه شعبان به صورت تعمدی هم توسط مردم و هم در واقع با پشتیبانی انجمن حجتیه بسیار باشکوه برگزار میشد. در واقع این جشن‌ها یه جورایی یه مانور سیاسی بود، شبیه همین اتفاقی که الان توی نوروز و 13 بدر در ایران اتفاق افتاد. مردم در واقع به لج حکومت رفتن، این حرکت رو انجام دادن. دقیقا نیمه شعبان همین کار انجام داد. یه دهنکجی بود به بهایان که برای چیزه ما منتظر امام زمان هستیم به زعم شما، و دوم یه دهنکجی هم در واقع به غیر مستقیم به شاه بود که اون زمان نواز جامع مذهبی یزید زمان محسوب میشد. به ویژه این تفکر، این حس در سال 55 به بعد در جامع مذهبی بسیار زیاد شده بود و یه اتفاقایی میبینیم که میفته در سال 56. اتفاق خیلی عجیبیه و کمتر در مورد صحبت شده و به نوعی میشه گفتش که پایه انقلاب از اونجا زده میشه. ماجرای بانک صادرات که باز هم برمیگرده به جامعه بهاییت. خب حجبر یزدانی حدود 1 میلیارد تومان در واقع سرمایه گذاری میکنه. اگر اشتباه نکنم 33% سهام بانک صادرات رو خریداری میکنه و این جالبه. اصلا من نه در بین اپوزیسیون دیدم راجع به این مسئله صحبت کنن و حتی در رسانه جمهوری اسلامی راجع به این قضیه اصلا صحبت نشده. آیت الله سید کاظم شریعت مداری مشهد معروف آذربایجان یک فتوا صادر میکنه که آقا جان در این بانک با توجه به اینکه این فرقه ضاله به اصطلاح سرمایه گذاری کرده است، حرام است مسلمین در واقع پولشون اونجا سرمایه گذاری کنن. و در طی چند هفته بازاریان و مردم عادی هجوم میبرن به بانک صادرات و پولاشون از این بانک میکشن بیرون. بانک صادرات اعلام ورشکستگی میکنه. حتی به این هم اکتفا نمیکنن، عده‌ای از همین به اصطلاح انقلابیون، هنوز انقلاب شروع نشده، شروع میکنن با سنگ یا با آتش به بانک صادرات حمله کردن. شعبه‌های مختلف بانک صادرات رو در واقع مورد حمله قرار میدن. کار به جایی میرسه که ساواک میاد در یک اقدام کاملا منفعلانه از از حجبر یزدانی درخواست میکنه که بیاید آقا این لطف کن بیاین سهمو برگردون تا این قائله بخوابه. اونم این کارو میکنه. ولی جالبه تا سال بعدش، یعنی تا انقلاب 50، بعد از انقلاب 50 این ماجرا ادامه داره. یعنی بی‌اعتنایی مردم، بی‌اعتمادی مردم نسبت به بانک صادرات. نهایتا در فروردین 58 بانک صادرات به آیت الله شریعت مداری نامه می‌نویسه که حضرت آیت الله با توجه به اینکه اون فرقه ضاله دور شده از این بانک صادرات، محبت کنید به مردم بفرمایید که پس‌انداز در بانک صادرات هیچ اشکال شرعی ندارد. اتفاقی که در مورد بانک صادرات میفته بسیار اتفاق مهمی هستش. این قضیه فقط یک قضیه به اصطلاح تحریم ساده توسط جامعه مذهبی نگاه نکنید. این 2 تا سیگنال داد. دوم به در واقع اربابان غربی رژیم یک سیگنال بزرگ رو داد که ما میتوانیم با رهبری یک لیدر مذهبی این جامعه مذهبی رو بر علیه شاه بسیج کنیم و کار رو تمام کنیم. و دوم یک اعتماد به نفس و نیروی بزرگی داد به جامعه مذهبی ایران که حالا که ما با همیم و توانستیم یک بانک رو سرنگون کنیم، پس اگر با هم باشیم خود حکومت رو هم میتوانیم سرنگون کنیم. این اتفاقی که در واقع از نظر تاریخ نگاران ما دور مونده. اتفاق دوم که شاید به این قضیه بی ربط نباشه، یکی از رازآمیزترین اتفاقات شاید 100 سال اخیر ماست که هنوز کسی در مورد اون توضیحی نداده. ماجرای شب سال نو 1978 میلادی 10 دی ماه 1356 جیمی کارتر ناگهان ظاهر میشه در تهران، مانند در واقع یه جن ظاهر میشه و بدون دعوت قبلی و میگه که ما داریم میریم هندوستان. من به روزالین گفتم که چه خوبه که شب سال نو رو در کنار خاندان سلطنتی ایران باشید. این خیلی مسخره البته، به خاطر اینکه کارتر همه میدونیم هیچ دل خوشی از شاه ایران نداشت
و حالا چرا که میخواد سال نوشو در کنار شاه باشه، این از اون حرف هست. به صلاح حتی میبینیم شاه با یه حالت سردی استقبال میکنه از کارتر. اون استقبالی که قبلا از باشکوهی که از رئیس جمهور قبل آمریکا میکردن با یه نوع بی‌رغبت و بیمیلی هستش. ولی یک شب جشن برگزار میشه. اون شب دو سه تا اتفاق پشت سر هم میافته. اول نوع استقبالی که در واقع اینا وارد کاخ نیاوران میشن. شهبانو در واقع بازو به بازوی جیمی کارتر جلوتر میره و روزالین همسر جیمی کارتر دقیقا با همون شیوه پشت سر اونا وارد کاخ نیاوران میشن. یک. دو، شاه در واقع همراه با کارتر در واقع گیلاسش رو به افتخار کارتر بلند میکنه و با هم یک مشروب میخورن. ظاهرا امروزه شاید واسه مردم ایران همه اینها عادی باشه، ولی برای اینکه متوجه قضیه باشید بدونید که این اتفاق دقیقاً 10 روز بعد از عاشورای 1398 انجام میشه. 10 روز بعد از عاشورا. و یه اتفاقی میگم خیلی عجیبه، اینی که این مراسم به صورت مستقیم فیلم برداری میشه و پخش میشه و مردم مذهبی ایران هاج و واج و حیران این صحنه رو میبینن. حالا شما فکر کنید مثلا شاید مثلا شهبانو مثلا بازوی کارتر میرفته، این خیلی عادیه، ولی تصور کنید که ما 50 سال پیش 45 سال پیش مردمی رو داشتیم که حتی اگر یک زن و شوهر دست به دست هم تو خیابون میرفتن این رو با دیده شماتت و خیلی تحقیرآمیز نگاه میکردن، چه رسد که ببینن ملکه به اصطلاح پادشاه شیعه بازو به بازوی رئیس جمهور آمریکا میره. حالا اون جشن گرفتن یه طرف و اون شراب خوردن هم که یه طرف، دیگه همه به این نتیجه بله این اعلی حضرت ما، این که میگفتن در موردش بهاییه، این واقعیت این بهایی شده. کسی که 10 روز بعد از محرم 10 روز بعد از عاشورا در ماه محرم دیگه شراب بخوره دیگه تکلیفش معلومه. و دیگه اون ماجرای به اصطلاح مقاله رشیدی مطلق یک بهانه بود برای انفجار، وگرنه بعد از اون ماجرا جامعه آماده انفجار شده بود. به هر حال با این مقدمه نسبتا طولانی برمیگردیم به دوره محمدشاه، ببینیم آغاز این حرفا و به اصطلاح حرفا حدیثا از کجا شروع شد. بریم به همونطور که در برنامه قبلی در مورد محمدشاه صحبت کردیم، گفتیم که یک دوره است که اولا قسمتی از جامعه دوباره قسمت از کشور ما متاسفانه جدا شد. گفتیم با چه حیله و تدبیر انگلستان کشور وضع خوبی نداره، از لحاظ اقتصادی کشور در فقر و گرفتاری هستش. جنگ‌های حالا در افغانستان شکل گرفته، جنگ‌های با عثمانی بودش، صحبتشو کردیم. و از اون طرف فشار فزاینده آخوندها هم بر مردم و هم بر حاکمان که جلوی هر گونه رشد و توسعه جامعه رو میگیرن. باز هم گفتیم که در دوران محمدشاه در واقع یک نوع ایرانگرایی در حال شکل‌گیری، نطفه های یک ایرانگرایی در جامعه در شکل‌گیریه. حتی اشاره کردم که محمدشاه قاجار جایزه میذاره که هر کس زبان پهلوی یاد بگیره روزانه 2 تومن بهش در واقع کادو بده. این چیزیه که ما حتی در دوران پهلوی هم نداشتیم. ببینید در واقع چقدر علاقه است نسبت به احیای ایران باستان. خب در این حالت خب عده‌ای نسبت به بحث مذهب و دین تردیدهای زیادی درشون پیدا شده بود و عده‌ای از مذهبی ها هم به دنبال یک منجی آسمانی بودن که خب می‌بینید منجی آسمانی در مذهب تشیع مهدی هستش یا همون امام زمان. و بحث مهدویت در بین مذهبی ها در واقع بسیار بسیار تقویت شده بود. از اون طرف حدود 1000 سال از به اصطلاح درگذشت امام حسن عسکری و آغاز غیبت میگذشت، یعنی هزاره در واقع به اصطلاح ظهور بود، ببخش غیب شدن بود و معمولا خب می‌بینید در همین هزاره ها بحث ظهور خیلی مطرح میشه. همین ماجرای مثلا جنگ های صلیبی که راه افتاد، پاپ اوربان مسئله بعد از 1000 سال
بعد از مسیحیت بود که آمد مطرح کرد که بله 1000 سال گذشته و مسیح باید ظهور کنه و دلیل عدم ظهور مسیح وجود مسلمانان در اورشلیم هستش. ما باید در واقع بریم جهاد کنیم، جنگ مقدس کنیم، اینا رو پاک کنیم تا مسیح به اورشلیم دوباره برگرده و ظهور کنه. یه همچین جوی هم در جامعه ایران نسبتاً شکل گرفته، یعنی مردم منتظر این هستن که بله ظهور نزدیک است، با توجه به اینکه یک فرقه ای هم در شیعه شکل گرفته، یک شخصی به اسم شیخ احمد احصایی، این یک مذهب که نه، یک در واقع شاخه از تشیع شکل میده به نام شیخیه، مشهور میشه به نام شیخیه، که صحبت اصلیش هم این است که ظهور نزدیک است، یعنی ظهور قریب الوقوع است. یعنی همین چیزایی که کانسپتی که جمهوری اسلامی مطرح میکنه که شاید این جمعه بیاید، همین بحثا همون زمان در واقع شیخ احمد احصایی میکنه و بعد جانشینش به نام سید کاظم رشتی. سید کاظم رشتی میاد در واقع به شاگرداش میگه که بله بعد از من، با مرگ من مهدی خواهد آمد، برید دنبالش بگردید. خب حالا ببین جوی که اینا ایجاد کردن چه جور جوی هستش و این تفکر بین یک سری از آخوندها و ملایان هم طرفدار پیدا کرده، بین مذهبی اون زمان طرفدار پیدا کرده. حالا اینجا رو داشته باشیم تا برسیم به سید محمد علی شیرازی، کسی که بعدها به باب یا چیزی که حالا بعدها بهایی میگن حضرت اعلی معروف میشه. باب در واقع پسر یک، یا محمد علی شیرازی پسر یک به اصطلاح بزازی بود در شیراز و در زمانی که ایشون طلبگی رو داشت انجام میداد، چون خوش یک آخوند بود، جذب همین افکار شیخیه میشه و کم کم به این نتیجه میرسه که من در واقع اون باب به سمت امام زمان هستم و حتی حالا چه کسی ایشون رو به عنوان باب در واقع اعلام میکنه؟ یکی از شاگردان همین سید کاظم رشتیه. سید کاظم رشتی تا اینجا باب هنوز هیچی رو به صورت علنی نگفته، ادعایی هم در این مورد نکرده. یک شخصی به اسم ملا حسین بشرویه‌ای، این از شاگردان سید کاظم رشتی، ایشون میره به کوفه 40 روز اعتکاف میکنه در مسجد کوفه که این 40 روز اعتکافش باعث بشود تا خداوند این رازها رو بهش باز کنه، بتونه در واقع چهره مهدی رو ببینه. و بعد از 40 روز میاد به شیراز و با سید محمد علی شیرازی دیدار میکنه و میگه بله من به دنبال در واقع امام زمان هستم، قیام به امام زمان نزدیکه. و محمد علی باب هم میگه که خب درست اومدی، من خودم هستم، من هم باب به سمت امام زمان هستم. بعد خب کتابی هم داشت به اسم قیوم الاسما، همین سید محمد علی شیرازی، که گفتش که به من چیز شد، در واقع نازل شده بر من. قیوم الاسما در واقع یه قسمتی یه تفسیر بود بر سوره یوسف و به زبان عربی هم بود. میگه این هم کتاب من. مولا حسین بشرویی بهش ایمان میاره و بعد به تدریج بقیه شیخی‌ها رو خبر میکنه، میگه آقا من پیدا کردم، کسی دنبالش میگشتیم حق رو پیدا کردم. و به تدریج اینها میشن 18 نفر ایمان آورندگان اولیه که با خود باب معروف میشن به 19 نفر و میشن حروف حی. این حروف حی در واقع اسمش حواریون اولیه باب هستن. من فقط اسمشون رو براتون میخونم اینا رو و اینکه هر کدوم از اینها چه سرنوشتی در آینده پیدا میکنن. بسیار از خودشون در واقع ملا بودن، آخوند بودن. جالب بدین که وقتی در حروف حی صحبت میکنیم، البته فعلا از اسلام هم خارج نشدن،
همه در واقع دنبال بحث مهدویت هستن، دارن دنبال امام زمان میگردن و ملا حسین بشروی کمکشون کرده تا بتوانند اون باب به سمت امام زمان پیدا کنند. شیخ سعید هندی، ملا محمود خویی، ملا جلیل ارومی، ملا احمد عبدال مراغه‌ای، ملا باقر تبریزی، ملا یوسف اردبیلی، میرزا هادی قزوینی، ملا محمد علی قزوینی، میرزا محمد علی قزوینی. این ملا محمد علی قزوینی شوهر خواهر قرةالعین هستش. قرةالعین هم حالا توضیح میدم. و زرین تاج برقانی، این زرین تاج برقانی که بعدها به قرةالعین مشهور میشه. البته این در قرةالعین یا نور چشم در واقع بعضیا میگن این لقب رو سید کاظم رشی در زمان حیاتش بهش داد، چون این زرین تاج خانم یا همین قرةالعین از پیروان سرسخت سید کاظم رشی بود، با او نامه نگاری میکرد و در نامه هاش میگن که سید کاظم رشتی در واقع این لقب رو بهش میده و اون رو نور چشم خطاب میکنه و قرةالعین بهش میگه. بعضیا میگن که نه، این رو در واقع خود بهاءالله در روستای بدش، حالا میگم ماجرا روستای بدش چی بود، اونجا به این خانم زرین تاج بهش میده و البته لقب طاهره هم بهش میده و ایشون میشه گفتش که بانوی اول آیین بهاییت است و نقش بسیار برجسته در شکل‌گیری آیین بهاییت داره. و ملا محمد علی بارفروش، این ملا محمد علی بارفروش هم از شاگرد سید کاظم رشتی بود که بهاءالله لقب قدوس رو بهش میده که این هم در قضیه در واقع بدش یکی از ارکان بود در واقع. به هر حال با اینا معروف میشن به حروف حی. به هر حال در چند سال اول ملایان زیاد حساسیت نشون نمیدادن نسبت به باب و ادعاهاش و اینا، حساس تا اینکه کار بالا میگیره، میبینن هی هر روز داره پیروانش داره زیاد میشه و حاکم شهر شیراز رو تحت فشار میذارن که آقا اینو باید بگیری و اینجوری نمیشه. و زمانی که باب به مکه میره و بر میگرده، در مسیر بازگشت بوشهر به شیراز میگیرنش و میارنش به شیراز. یک سینجینی میشه، گفتگویی میشه، چند تا ملا میان و میگن آقا این اصلا مرتد شده، این چیزایی که این داره میگه آقا این بی ربطه، این مرتد، اینا مرتد اعلام میکنن و به فلک میبندنش و در خانه یک داروغه به اسم عبدالله خان اونجا محبوس میشه. بعداً با وساطت داعش قرار میشه که اجرای محترمانه در خانه داعش، در واقع با ضمانت داعش در اونجا به اصطلاح بماند به حالت تحت الحفظ. بعد محمد علی باب اونجا در حرکتی میکنه، یک بلوایی به راه میندازه در شیراز. به یکی از پیروان خودش به اسم ملا صادق خراسانی میگه که شما به جای علی ولی الله بگو اشهد ان علی قبل نبیل باب بقیت الله، که این رو در واقع سر اذان میخونه ملا صادق خراسانی. باز هم یک بلوای دیگه در شیراز برپا میشه، میگیرن این آقای ملا صادق و 1000 تا بهش تازیانه میزنن سر همین موضوع. و آخر سر همین قدوس رو همین قدوسی که صحبت کردیم، قدوس خیلی نقشش مهمه، اینو از اخراج میکنن از شیراز و وبا هم به شیراز میاد. وبا به شیراز میاد و باب رو هم آزاد میکنن و باب به اصفهان میره و در منزل امام جمعه اصفهان جا میگیره. حاکم شهر یک شخص به اسم منوچهرخان گرجی، معروف به منوچهرخان معتمد دوله. منوچهرخان گرجی در واقع جزء اسرایی بودش که آقا محمد خان از تفلیس این آورده بود و اینو به نوعی به اصطلاح اختش هم کرده بودن و خواجه شده بود. این آدم به نوعی به جاسوس روسیه تبدیل میشه، برای اونها خبرچینی میکنه و به کمک جاسوسان روس که در داخل دربار محمد شاه نفوذ کرده بودن خیلی زود رشد میکنه
حتی در جنگ‌های ایران-روس جزو فرماندهان هم بوده. یعنی خیلی جالبه بدونید، یعنی از همینجا مشخص بود چرا در واقع ایران شکست می‌خورده، وجود یه همچین جاسوسانی بوده. در اون دوره این حاکم اصفهان بوده و منوچهر خیلی اینو تحویل میگیره باب رو و بهش یک سری پیشنهاد میکنه و جالب بدون که چه پیشنهادی به باب میکنه. من براتون تعداد از این پیشنهاد رو براتون میخونم، بعد نیستش که بینندگان عزیزم بدونن. خب اول بهش میگه که به باب پیشنهاد میکنه مبلغ 40 میلیون فرانک، 40 میلیون فرانک پول عجیب غریبیه، در اختیار باب بذاره برای توسعه دینش. حالا از کجا میاد خیلی خود عجیبه. بعد میگه که حتی من میرم به خاطر تو، میرم محمد شاه قاجارم به دین تو فرا میخونم و اینکه و از شاه میخوام تا میرزا آقاسی رو از صدارت بیاندازه، چون میرزا آقاسی میدونید که درویش بود و حتی اینکه من یکی از خواهرای شاه رو هم برات خواستگاری میکنم و اینکه آخوندارم ور میدارم، آخونده شیعه رو، و به اصطلاح حتی اگه شاه هم نپذیرفت دین تو رو، ما با هم همدست بشیم یه جنگ را بندازیم برای شاه، برای کنارش کنیم. باب زیر این هیچ کدوم پیشنهاد نمیره و ردش میکنه. به هر حال تا زمانی که منوچهر گرجی بود موقعیت و اوضاع باب هم خوش بود، تا اینکه منوچهر میره و یک نفر دیگری میاد به اسم گرگین خان. گرگین خان از اسمش مشخص این هم گرجی هستش. این برخورد تندی با باب داره، به نوعی دستگیرش میکنه و این رو با یه اکیپ مسلحانه میفرسته تهران تا شاه این تکلیفش رو تعیین کنه. خب حاج میرزا آقاسی یک جورایی نگران میشه، میگه که این اگر بیا تهران، ما اگر در واقع اینو مجازات بکنیم یه بلوایی به راه میفته، چون باب دیگه طرفداران این پیدا کرده بود. اگر نکنیم آخوندا بر علیه ما بلند میشن. کلا حاج میرزا آقاسی خیلی آدم محتاط و محافظه‌کاری بوده. میگه بیاین شهرش از سرون باز کنیم، اینو بفرستیم ماکو، توی ماکو در واقع یه قلعه‌ای هست، این اونجا زندانی بشه. حالا ماکو اون زمان اهالیش هم بیشترشون سنی بودن و ترک زبان هم بودن، این شیرازی هست، فارسه، نه زبون همو میفهمن نه اینکه اصلا از لحاظ مذهبی من ارتباط برقرار نمیتونه بکنه. محمد علی باب میره میفرستش به ماکو. اونجا با یک فرقه هست مثل فرقه نقطویه که اینا زمان صفوی ظهور میکنن که شاه اسماعیل خیلی از بین برد، با اینا برخورد میکنه و یک سری از چیز در واقع باورها و اندیشه‌های اینها رو وارد در واقع چارچوبای فکری خودش میکنه، مثل تعویل یا تفسیر افراطی قرآن و حدیث، بعد بحث انتقال روح، بحث ادعای نسخ شریعت اسلام و علاقه شدید به عدد 19. میدونید که عدد 19 عدد بسیار مهمی است برای بهائیان و عدد مقدسی هم هستش. و در این حیث و بیس ناصرالدین شاه چون زمان یک ولیعهد در تبریز و در دارالسلطنه تبریز است، به همراه میرزا تقی خان، امیر نظام بود، بعدا در تهران میگن امیر کبیر، ایشونو فرا میخونم، میگه بیارید اینجا با علما گفتگو کنه. در مسجد صاحب الامر تبریز جلسه برگزار میشه. بعد چند تا بهش در واقع ایراده اساسی میگیرن، میگه آقا شما اصلا به صرف و نحو عربی هم مسلط نیستی، شما چطوری ادعا میکنی که مثلا کتابی به نام بیان آوردی؟ میگه نه، من نباید خودمو با این صرف و نحو چیز کنم، هماهنگ کنم. صرف و نحو باید خودش رو با گفتار من هماهنگ کنه. بعد خدا نیازی نداره خودش در چارچوب گرامر یا دستور زبان خودش رو محدود کنه، خداوند حرف خودش رو میزنه. بعد ناصرالدین شاه از اون طرف نمیخواد اینو از بین ببره و از اون طرف دنبال یه جوری فرار از زیر فشار ملاهاست. این دکتر کرمک انگلیس رو میاره، میگه اگه میشه توی به اصطلاح یه نسخه بنویس، بگو این دیوانه است، بگو این دیوانه است که ما قضیه رو رها بشیم. یعنی کار به اینجا میرسه. آخر سر میگن که آقا این توی ماکو هم داره با پیروانش رابطه میگیره، به اینا خط و خطوط میده.
میفرستش یک جای نزدیک ارومیه به نام قلعه چهریق. قلعه چهریق که در این حسابه در واقع میشه گفت آخرین جایی که باب زندانی میشه و بعد از اون اعدام میشه. منتها قبل از اینکه باب اعدام بشه اتفاقات دیگری میفته که میشه گفتش که اعدام باب رو تسهیل میکنه. 2 تا واقعه است که پشت سر هم اتفاق میفته. یکی در روستایی به نام بدشت در نزدیکی شاهرود، یعنی بین شاهرود و مازندران، و دیگری در نزدیک بابل یا بارفروش سابق، جایی به نام به اصطلاح آرامگاه شیخ تبرسی که اونجا یک جنگی راه میفته بین مردم بابل و بابیان که این 2 تا اتفاق پشت سر هم باعث میشه که دیگه ناصرالدین شاه که به تازگی به پادشاهی رسیده بود از تهران حکم اعدام در واقع باب صادر کنه. این 2 تا اتفاق چیه؟ 2 تا اتفاق که بسیار اتفاقای مهمی هم هستن. یکی هم قلعه به اصطلاح ماجرای قلعه بدشته. ماجرای قلعه بدشت اینجوری شروع میشه که همین قرةالعین از سران بابی از حروف حی میخواد جمع بشن دور هم تا تصمیم بگیرن که چجوری باید اول آزاد کنن در واقع محمد علی باب رو، و دومی که سرانجام این تفکر و این آیین چه میشه. این وسط میرزا حسین علی نوری که بعدها به نام بهاءالله مشهور میشه، خب این میرزا حسین علی نوری در واقع پدرش ملاک بود، بسیار ثروتمند بودن و با میرزا آقاخان نوری که بعد از قتل امیرکبیر صدر اعظم ناصرالدین شاه میشه ارتباطات خیلی خوبی هم داشتن. ایشون با توجه به پول و سرمایه‌ای که داشته به اصطلاح امروزه بچه ملاک بوده، 3 تا باغ رو کنار هم اجاره میکنن. یکیش خودش در اختیار میگیره، یکیش رو در واقع در اختیار قرةالعین میذاره، یکیش هم در اختیار ملا حسین بشرویه‌ای و محمد علی بارفروش. بارفروش اسم قدیم بابل هم هستش، در واقع میشه گفت به اسم امروزی میشه محمد علی بابلی. اینها روزهای متمادی پیاپی هم با بابیان صحبت میکنن هم با خودشون، و این وسط قرةالعین میگه که باید ما اعلام کنیم که اسلامی دیگه وجود نداره، نسخ شده، و به نوعی بهاءالله باش همراهی میکنه، ولی ملا حسین بشرویی در واقع مخالفت میکنه، میگه این کار درست نیست، همه رو بر ضد ما میکنه، ما اسلام نسخ کنیم. ولی بالاخره قرةالعین همه رو راضی میکنه، میگه من جلو میرم، همه رو جمع کنید یه جا تو باغ، من اعلام میکنم، و همه رو جمع میکنن و اینجا اتفاق عجیبی میفته. در واقع خب همین خانم قرةالعین، این خانم اصلا برای خودش یک پا مجتهد بود، سالها در کربلا ایشون درس میداد، همین درس آخوندی رو میداد. بعد حالا در مورد زندگیش هم بهش میرسیم. ایشون هم پدرش هم عموش مجتهد بودن تو قزوین، شوهرش هم ملا بود و در این حال زنی بود بسیار زیبا و جوان، در حدود 34-35 سال سنش بود، در عنفوان زیبایی و جوانی بود. ایشون میاد خب معمولا هم درس میداد، یا روبنده داشت یا از پشت پرده صحبت میکرد برای مردم. اون روز ایشون میاد در حالی که یک لباس سفید بسیار زیبا تنشه، نسبتاً هم نازک هستش و بی‌حجاب هم هستش، یه پرده ای هم گذاشتن جلوش، یک پرده هم در واقع جلوشه، و ایشون اشاره میکنه که هماهنگ کرده بود و میگه که بدونید که از امروز اسلام نسخ شده و دین جدیدی خواهد آمد که در واقع ما باید از اون پیروی کنیم. همزمان پرده ها میفته و بابیان در واقع قرةالعین رو بی‌حجاب میبینن، در این هیبت میبینن. اینجا اتفاق در واقع عجیب غریب میفته. عده‌ای
از شرم سرشون میندازن پایین که نبیننش اونو تو این حالت. یه سری هم که به شدت خشمگین میشن، از جمله یه نفر به اسم عبدالخالق اصفهانی، هم به خاطر اینکه این اعلام نسخ اسلام کرده بود، هم به خاطر بی‌حجابین حمله میکنه با شمشیر یا با قمه که جلوشو میگیرن و این گردن خودشو میزنه و در این حال فرار میکنه به بیرون باغ. و عده‌ای از بابیان میگن آقا ما اصلا این داستانا نداشتیم، ما اومدیم دنبال امام زمان، شما به ما امام زمان رو نشون بدید، ما اصلا واسه این نیومدیم، و خارج میشن، از صف پیروان باب خارج میشن. به اطلاع محمد علی باب هم میان که آقا ما این کارو کردیم، یه جورایی محمد علی باب رو در کار انجام شده میذارن که آقا با حواست باشه ما اعلام کردیم که آقا اسلام دیگه از بین رفته، منسوخه و دین جدید خواهد آمد. حالا بحثی که در مورد یکی از اتهاماتی که در واقع به بهائی‌ها زده میشه در مورد به اصطلاح ولنگارینا، یکی از اتهامات دقیقاً اتفاقی تو همین باغ میفته. صحبت‌های به قرةالعین نسبت داده میشه که حالا بعضی اینو تایید میکنن، بعضی تایید نمیکنن. من قسمت صحبت‌ها رو براتون میخونم تا ببینید چی هستش. من عین متن رو میخونم. میگه قرةالعین منبری در انجمن اصحاب نصب کرده، بی پرده بر منبر صعود کرد و برقع از رخ برکشید و چهره تابنده را که مهر درخشنده بود با مردمان بنمود و گفت هان ای اصحاب، این روزگار ما از ایام فطرت شمرده می شود. یعنی چی منظورش؟ یعنی میگه آن دین قدیم نسخ شد، دین جدید هنوز نیامده و امروز تکالیف شرعیه یک بار ثابت است و این صوم و صلات و ثنا و صلوات کاری بیهوده است. یعنی دیگه صوم ازش روزه است، روز و نماز اینا دیگه بیهوده است. آنگاه که میرزا علی محمد باب اقالیم سبعه را فرو گیرد، یعنی اگر میرزا محمد یعنی تفکر باب 7 اقلیم رو در بر بگیرد و این ادیان مختلفه را یکی کند، به تازه شریعتی خواهد آورد و قرآن خیشتن را در میان امت ودیعتی خواهد نهاد. منظورش کتاب بیان هستش. و هر تکلیف که از نو بیاورد بر خلق روی زمین واجب خواهد گشت. پس امروز زحمت بیهوده بر خویش روا مدارید و زنان خویش را در مزاجعت طریق مشارکت بسپارید. یعنی خانماتون با هم شریک بشید و در اموال یکدیگر شریک و سهیم باشید که در این امور شما را عقابی و نکالی نخواهد بود. یعنی به شما سرزنش و شمادتی نخواهد بود. این البته این موضوع از طرف بهائیان به شدت رد میشه، ولی خب همین داستان میدونیم که در ماجرای مزدک هم ما در تاریخمون داریم که موبدان زرتشتی میگفتن که مزدک میگه آقا مال و زنان رو با هم تقسیم کنیم و اینجا هم قرةالعین هم یک همچین چیزایی مطرح کرده. به هر حال این بعد از این قضیه که اینجا دیگه میشه که مرحله جدیدی وارد میشه، یعنی نسخ دین اسلام و نسخ کلا ادیان. پشت سرش دقیقا همزمان با این واقعه طبرس اتفاق میفته. میشه گفت اولین جنگ مسلحانه است بین بهائیان و شیعیان. البته ما از این چیزی به نفس بهاییت نداریم، بین بابیان و شیعیان بگیم درست‌تر هستش. ملا حسین بشروی با توجه به اون حدیثی که درباره مثل آخرالزمان بود که زمانی که پرچم‌های سیاه در واقع از سمت خراسان بیاید بدونی که قائم من ظهور کرده، به مشهد میره و بابیان رو دور خودش جمع میکنه و با پرچم سیاه حرکت میکنن به سمت غرب که بیان سمت آذربایجان. در مسیرشون هم بابیان شهرهای مختلف یا مردمانی که به دین بابی ایمان بیارن به اینها بپیوندن، یه لشکری بزرگ بشه برن محمد علی باب رو در واقع از زندان چهرق یا قلعه چهرق آزاد کنن. اینها در واقع نزدیک بارفروش میرسن، در روستای نزدیک به اصطلاح روستای جایی که آرامگاه شیخ طبرسی بوده. مردم بابل همراه با آخوندها به اینها حمله میکنن. این صحبتی که میدارم میکنم میشه 1227 خورشیدی، تیر ماه 1227. بعدش اینها تا مهر ماه اونجا بودن، در اون آرامگاه برای خودشون در واقع پناهگاهی درست میکنن
جنگ و گریز ادامه پیدا کرده. بعد از 7 ماه محاصره آخر سر اینها حاکم بارفروش بابل به یک حیله متوسل میشه و قسم قرآن میخوره که من در واقع به شما صدمه نمیزنیم. اینها از پناهگاهشون بیرون میکشن و اکثرشون رو قتل عام میکنن و در اینجا محمد علی بارفروش یا همون قدوس رو هم به یک آخوند بزرگ شهر که مربوط به سیدالعلما تحویل میدن. در میدان اصلی شهر بارفروش قدوس رو در واقع شکنجه و تکه تکش میکنن، با وضع بدی میکشنش. این هم در واقع بعد از این قضیه خبر میرسه که به شاه کمچه اتفاقاتی افتاده، یعنی چجوری صحبت رد و بدل شده، اینا اسلام رو نسخ کردن. اینجاست که شاه حکم به قتل به اصطلاح محمد علی باب میکنه و البته به اصطلاح بهایی اعتقاد دارن که این به خاطر پافشاری امیرکبیر بوده. برای همین هم امیرکبیر چهره بسیار منفور است در نزد بهایی‌ها. به هر حال محمد علی باب رو میارن در میدان سابالعمر تناب پیچش میکنن و به شلیک میکنن. تناب ها در واقع میخوره، این باروتی که شلیک میشه میخوره به این تناب ها، تناب پاره میشه و میدونید که اون وقتی که این تفنگای سرپر شلیک میکنن این گرد و خاک بلند میشه و باب از این فرصت استفاده میکنه، در جای فرار میکنه، پنهان میشه. دوباره اینو میرن و حتی جالب، مردم وقتی که این صحنه رو میبینن، یعنی تنابهای پاره شده رو روی زمین میبینن بدون اینکه جنازه روی زمین باشه، ملت میزنن تو سرشون، میگن یا آقا امام زمان، این خودش امام زمان بود، ما امام زمان رو میخواستیم بکشیم. بعد بالاخره یه سربازی پیدا میکنه که گویا زیر یک گاری پنهان شده، میارنش و دوباره همونجا میکشنش. و حالا در مورد اینکه کجا در واقع باب دفن شده اختلاف هستش. حالا اون زمان یک شخصی به اسم سلیمان خان میلانی، اهل شهر میلان، چون میدونیم شهر میلان در نزدیک تبریز یکی از مراکز بهاییت هم هستش، خود میلان هست. یا قبل پیش از انقلاب در نزدیکی تبریز یک روستایی بود اسم سیسان که این سیسان از مراکز بهاییت بود در آذربایجان که بعد از انقلاب این روستا به نوعی کلا تخلیه شد. ایشونو میاره به امامزاده حسن و بعدها میبره در سرای رباط کریم به امامزاده معصوم. بهایی اعتقاد دارن که نه، جنازه ایشون رو به صورت پنهانی ما آوردیم به در واقع حیفا در کوه کرمل، در جایی که بهش میگن مقام اعلا، در اونجا ما دفن کردیم. ولی ازلی‌ها میگفتن که نه، ما در امامزاده معصوم دفن کردیم. حالا این ماجرا ازلی هم خیلی داستان عجیب و غریبی داریم، در ادامه به شما میگم. به هر حال این ماجرای باب تمام میشه با نسخ به اصطلاح دین اسلام. البته فقط بحث نسخ دین اسلام نبود، میشه گفتش که باب مسائلی رو مطرح میکنه که به نوعی خواست جامعه اون روز بود. مثل چی؟ مثل برابری زنان و مردان، مثل مراقبت از زنان و به اصطلاح ممنوع بودن خشونت هم بر علیه زنان و هم بر علیه کودکان، حذف روحانیت، یعنی کلا جایگاه به اسم جایگاه روحانیت رو حذف میکنه و به اصطلاح اجباری شدن آموزش و پرورش. اینها چیزایی بودش که باب مطرح میکنه و هیچ کدومش هم به مذاق روحانیون خوش نمیاد. و اهمیت دادن به خردورزی، اهمیت دادن به علم و اهمیت دادن به پاکیزگی تن و لباس و غیر و ذالک، اینها چیزایی بودش که باب مطرح میکنه. و بعد حالا ببینیم که چگونه حالا دین بهاییت، آیین بهایی ایجاد میشه. در ادامه باید بپردازیم به زندگی در واقع میرزا حسین علی نوری که بعدها لقب بهار، نام بهار خودش روی خودش میذاره در همون واقعه بدشت. حتی نام طاهره هم ایشون چند تا لقب میذاره به خودش، میگه بها. میگوین که این رو در واقع بها یعنی شکوه، بها الله یعنی شکوه الله، و به نوعی از دعای سحری ماه رمضان
مسلمانان میگن گرفته شده که میگه اللهم به بها که از اینجا گرفته شده. نام برادر کوچکتر خودش رو میذاره نور ازل یا صبح ازل و نام قرةالعین هم میذاره طاهره. حالا این طاهره یعنی پاک، پاک دامن. از کجا میاد؟ برای اینکه به اصطلاح وقتی طاهره کشف حجاب میکنه و یک سری اعتراض میکنن و میگن که مثلا شما این کار درست نیست، این بی اخلاقی، بی عفتیه، بهاءالله میگه نه، اینشون پاک هستن و طاهره هستش و این لقب طاهره به روش میماند. و 3 تا در واقع زن در آیین بهاییت جایگاه خیلی بالایی دارن. اولیش یعنی به اصطلاح همین طاهر قرةالعینه برای بهاییان، مانند فاطمه زهرا برای شیعیان یا حضرت مریم برای مسیحیان هستش. و البته بهاییان خب نقش برای قرةالعین یه نقش خیلی مهم قائلن. میگن قرةالعین در واقع پیشرو زنان متجدد هستش، کسی بودش که در واقع به آزادی زنان، به برابری زنان و مردان اولین کسی بودش که جرأت کرد این قضیه رو بیان کرد و حتی با کشف حجابش به صورت عملی تو این قضیه گام برداشت. به هر روی با این تفاصیل میرسیم به ماجرای آیین بهاییت و بسیاری. پس من با توجهی که به اصطلاح وقتمون کم هستش و این ماجرای بهاءالله خیلی گسترده هستش، من نگه میدارم برای برنامه بعدیمون. اگر پرسشی هست من در خدمت هستم. بسیار عالی شهرام جان، خیلی توضیحات جامعی بود، مخصوصا مقدمه که اولش گفتی. سپاسگزارم و تا دیداری بعد. بدرود. بدرود.